لبخند بزن. آها. بزن چفتش 5 تا سفید. خدا بیامرزه محسود. محسود. نه سرمه پیش آمد ترمه‌ای، فیروزه‌ای جاخور، یش جاخور. الان چی داری میگی بهش میزنه؟ نقشه. نقشه رو براش میخونی؟ بله. خب خسته نباشی. خیلی ممنون، سلامت باش. این فرش چیه میبافی؟ این قالی یزدی بهش میگن. قالی یزدی. بله. و از همون پشم گوسفند برای همین کار فرش اینا استفاده میکنید دیگه، بله؟ بفرمایید. آقایون فرش نمیبافن؟ بلد نیستن؟ نه دامداری داره. شما دامداری داری؟ بله همینجا دامداری داری؟ پشم همین گوسفند دامداری داریم، خودمون با شوهرم هست. خودتون دامداری دارید؟ بله. همینجا. بله. میتونیم ببینیم؟ بله. همینجا تو خونه هم؟ بله داخل حیاته. از همین پشما ما استفاده میکنیم برای کار. بسیار عالی. بخش زمینی ها بوده، قدیمی ها میبافتن دیگه، ما این جدید ها میبافیم. قدیمی ها چی میبافتن؟ قدیمی ها زمینی میبافتن، رو زمین. رو زمین. بله. مثل ترکمن ها. بله. هنوزم ترکمن ها رو زمین. بله هنوز میبافتن. اونا رو زمین میبافتن. آره با این کارم خودم. خب این الان چند متریه؟ این 1.70 متر. 1.70 متر. بله. یعنی هر چقدر مشتری سفارش بده همه اندازه میتونید دیگه؟ بله.
البته به صورت ریشه هست، ریشه شیرین بیان. شیرین بیان شبیه اونه. بله. که بعد میبرن مازاری که همون به حساب آسیاب باشه. بله. پودرش میکنن و برای رنگ استفاده میکنن. جناب این چیه؟ اون جاشیره. جاشیر. جاشیری که گیاهی است که فصل بهار به دست میاد و خودرو هست. خودرو هم هست. کوهی هست و بله. دیمه. بسیار عالی. رنگ زرد خیلی باثباتی. اون رنگه داره؟ آره اون رنگه. اون رنگ جاشیر هست و روناز. سلام. خدا قوت. خسته نباشی. حال شما خوبه؟ خیلی ممنون از شما. شما چیه؟ امام قلی. آقای امام قلی. بله. فامیلیتون؟ زاره. آقای زاره. بله. چقدر ما بگیم آقای امام قلی؟ بله همون زاره. مردم به شما چیز میکنن، شما اقتدا میکنن اینقدر بگیم امام قلی. اینجا الان کجاست؟ اینجا قلعه اکبرخانی. اکبرخانی. بله قلعه اکبرخانی. چند سال شما فکر می‌کنید خدمت داری اینجا؟ ما الان من 70 خورده دارم. توی قلعه و بچه بیدیم به دنیا اومدیم تو همین قلعه. تو همین 24 تا خونه زندگی میکردم. آفرین. بله 24 تا خونه زندگی میکردم. گاو داشتن، گوسفند داشتن. او وقتا خب مثل حالا نبید، نه ماشی بی، نه ترکتوری بی، نه وسیله، تمام بالا صد با خر و گاو و جا همه کاراشونو میکردن. آفرین. مادر به این نون چی میگن؟ میگیم نون تیری. نون تیری. بله. او دوره با هم مهربون‌تر بودن. سختی‌های خودشو سختی‌ها رو میکشیدن اما به هم کارشون هر چی داشتن به هم توافق میکردن و میخوردن. حالا امروزه دیگه شده دنیا فرق کرده.
امروز الان کسی به کسی یاد نمیکنه، کوکوی باشه کوکویش یاد نمیکنه. بچه‌ش الان خیلی نیست. او قدیم یه لقمه نونی که به هم داشتن به هم میخوردن. آفرین آفرین. او وقتا یه جور بود. حالا حالا هیچ واقعا مشکل بود، مشکل واو. داشتن ولی که با هم دیگه بودن. آره، با هم دیگه بود. همکاری میکردن. لبخند بزن. آها. این الان خانم چقدر طول میکشه تموم بشه؟ این یک ماه دیگه. یک ماه دیگه. 2 ماه دار بوده. ها 2 ماه. بله 2 ماه داریم میبافیم. 3 ماه میشه. ماشاءالله البته مستقاری نه. خسته نباشی. قربون تو برم. اسم شما چیه؟ حبیب شیروانی. آقای شیروانی. جان. آقای شیروانی اینا گوسفندا چیه؟ گفتیم میشه بیشتر شده. میشه بله. بعد من شنیدم که همسرتون بود داشت پشم میبا. بله. بعد از پشم گوسفندا برای همین گوسفندا بله. پشمش مرغوبه فکر کنم. بله. ترکی هست و عربی. ترکی و عربی. آها نژادشون؟ نژادش ترکی عربی. بعد مرتای این وقت خوبه، یعنی بیرون بیابون خوبه یا نه؟ همه بعد جا تا جا داریم. زمستون بیشتر میارید اینجا؟ زمستون همین داخل هست و تو این باغات ها این باغ. غیر زمستون توی بیابون میریم؟ تو بیابون. از برج 20 روز بعد عید تو بیابون. خدا قوت. سالم باشی. دست شما در نکنه. قربون تو برم. این قالیات 2 لنگه ایه. یه لنگش بافته شده پیچیده شده، شالش هم کوفته شده. این لنگه دومیه که داریم میبافیم. تازه شروع کردیم. جفتیه در واقع. بله. جفتش بافته شده. بسیار عالی. اسمش چیه رکس؟ رکس. واه. این چی میگه؟ این اومده عقب نیفته. این خمیر گرفتنش مثل نونای دیگه است دیگه، ساده همینطوری. باید اینجور خود مش سرش بده اینجوری. تا ور بیاد داره. به ما توضیح میدی چه جوری کار میکنی؟ از اول چه جوری شروع من با یه هیچ توش گفتم یه رو ساعتی بمونه دور دست کارشم که نونو ترد شه. ترش بشه. ترد بشه. ترش بشه. های آته دولتی خود صف میشه نونی. چه آتیشی هم درست شده. این تنوره چند سال اینجاست؟ البته چند ساله. 100 سال. گندم و اینا درو میکردن، بعد برگین و بلسخر و اینا میکفتن. الان شما خودتون دامداری میکنین؟ من دامداری چند تا دارم. بچه هم هرکه رفتن دنبال کارشون. کشاورزی چی میکنیم اینجا؟ جو، گندم، آب داشته باشیم، نخود، عدس، باغستون داریم. یعنی هنوز هم روستا تولید میکنه؟ هنوز بد نیست.